خاک مقدس هر جای شهران، بی خاک مقدس هر جای شهران، روا چکنه شکار دم مسکنشه، روا چکنه شکار دم مسکنشه. وای شهر که زادگان من می باشد، شیرین بود در جا که وطن می باشد، سنگای کلان خورد به ارزشیا، سنگای کلان خورد به ارزشیا، اندر نظرم لاله من می باشد، اندر نظرم لاله من می باشد. از سلامت راماد مردم، ده جیگرتان جانم، یک دقیقه فقط صبر کنه که همیشه براتان یک رسوایی رو میپرتم. همی کسی که صوفی رو بعد میگه خوارشه نو لگش همه تا کنم. صوفی جانم هستی بدرنگا، صوفی نو لگم کسی که دوست نداره را برات میدوانم تو همین خود پل چرخی را فکرت است. همی کسی که صوفی را دوست نداره میخورمش، فهمیدی؟ همی میخورمش کدم توف مفا کدم گو مایش گد، فهمیدی؟ بر پدر از همون کسی که صوفی را دوست نداره نالد، فهمیدی؟ صوفی که از بسیبوت است پنشهر که جایگان که زادگان من می باشد، شیرین بود در جا که وطن می باشد، سنگای کلان خورده به ارزش و سنگای کلان خورده به ارزش و اندر نظرم یا لاله من می باشد، مستم به بوی جانا مستم. ما خو اگه یک کس خوش داشته باشیم که همین میگم بیخی که رسوای زمانان باشه خوشش داریم، فهمیدی؟ صوفی خب بسیبوت است. همی هر کسی که صوفی را خوش نداره من میگم دمی پایش زنگ بسته میکنم این فخ تا خود پل چرخی را روانش میکنم دیگه. اسیب قوای مرکز جانم هستی ده تو جانم، خیلی بسیبوت هستی بچه. جمعی اختارهای دیگه میتی آدم همه تو بیخی 4 و 5 میکنی، فهمیدی؟ ده تو جانم صوفی خیلی بسیبوت هستی، خیلی بسیبوت هستی. اما پنجره ها را بسته که بخی صدای ما بیرون میره، اون پنجره ها را بسته است. شیرین بود در جا که وطن می باشد. صوفی خیلی بسیبوت است مردم، صوفی را دوست داشته باشه. صوفی که است جیگر است، والا خواندنهایی که صوفی میکنم هیچ کس نمی دنیا کدن نمیتونه، فهمیدی؟ ما که یکی را خوش داشته باشیم هم یه رقم باشه خوشش داریم. صوفی هم بسیبوت است، صوفی جگر گوشه است، والا صوفی بیا جرمنی که خدمتای تا کنه، بیا خوار تگایم کسکشی جا کس شیر نوشته نکه که باز اگه خستم سر سوار میشم، فهمیدی؟ کس مادر ایجا بر ما صحیح گپ بزن، ما میگم صوفی تو ایجا بر ما کس شیر پرانده رایستی، فهمیدی؟ صوفی که از بسیبوت است در لب روی جانم صوفی دمی خدا جانم. امی دخترها زیاد برای صوفی مسیج نکنه که باز امی فیضایتان خودم میگیرم، فهمیده؟ زیاد برش مسیج نکنه، کلمه خراب نکنه که باز اگه آمدم دمو پنشیرم باشین دمو پنشیرم بیایم همه در سرطان یکم کار روایی میکنم که امی شیر آقا پدر پنشیری که سر بچه بریشایش میکرد اونو سر بچه بریشایش نکرده باشه، فهمیدین؟ دیگه خدای لام نتین دخترکا که برای صوفی مسیج میکنه ولی صوفی میگی صوفی والا جانم هستی توسی چو باش دیگه چو باش لاده به عقل باز میخورمتان، فهمیده؟ میخورمتان. صوفی که از خودش عشق است بسیبوت از در جگر جانم همی توتش نفس که همی تا خواندن میکنه دمی توتش جانم همی پنشیری رو ولای تو خوشم آمده همی صوفی، خیلی خوشم آمده صوفی جان جور از دیگه. صوفی جان از همیجا سلامات راماتا را تقدیمت میکنیم، اگر در لایف ماسی خوبش اگر نیستی بازم خوبش دیگه. امید که همیتا همیشه 4 و 5 باشی در جگر جانم بد رنگان سریم هیچ که از خبر نباش، همی کسی هم که خوشت نداره دم رایش خوبی، فهمیدین؟ زیاد گپ نکنه، فهمیدین؟ چی نوشته کده؟ آنیا جان بیا بالا در نفس جانم جیگرم هستین
صوفیگک خوشم آمدی صوفی. در تو جانم دمی تو ته جانم صوفی. بخوان همی تا که زنده استی بخوان، کمی از همی خواندنت ما انرژی میگیرم بچهش. بخوان دیگه هیچ بس نکن. 5 شعر که زادگان من می باشد، شیرین بود در جا که وطن می باشد. سنگای کلان خورده به ارزش او، سنگای کلان خورده به ارزش او. اندر نظرم لاله من می باشد. مستم به بوی جانا مستم. صوفی اگه صدای من مشنوی خود زود جرمنی برسان بچهش کار رسی. بچهش کار رسی که همیجه دمی ناله کردن جانم. یک دفعه بیایی دمی جرمنی خوار کلگی کسی میشه با قرآن. دمی جرمنی بیایی یک رقم بده رنگانه من تو دمو چپن جانم. همو چپن ها را که میپشه خیلی نمودت میتدلم میشه گمو تو بچه کمت فهمیدی. خیلی بسته بود دستی میگم بده رنگان سرمی بسته بود نفراش خبر نباشه. و اگه بسته بود باشه سر تو خبر میباشن فهمیدی. فکرت از کل سیستمایشان آنتنایشان جره هستن دیگه جیگرم هستی بده رنگان. صوفی تو خاصی بسته بود هستی. دخترها زیاد برای صوفی مسیج نکنه که بازم هر کدامتون نگیر کردم یک رقم وضعیت هایتون خراب میکنم که میدم یه جای وضعیت های هیچ کس هم تو خراب نکرده باشن. فکرت هست های فقط 5 شعر میبرم تانه بازم تو فیضایتان میگیرم سر 5 شعری ها فهمیدین. اقد اگر بدبختی نکنین. صوفی که هست ای خودم هست. صوفی ای خودم هست. خواره یک لک بدبین تگایم صوفی فهمیدی. صوفی بس ثبوت هستی صوفی جانم هستی. در جیگر جانم بود رنگان دیگه همه قبل گفتنیم بود. فقط میگم هر کسی که خوشدارت نیست اینمی تو فهمیدین. برای دیگه مردم خدا یارتان. صوفی رو هم کس بد نگوید که بازه ما خوریش نداریم مگم از خاطر صوفی ریش هم میمانیم. هم هرچی که بگویم میکنیم میخوریم. همی دشمنایش همی تو میخوریم. فکرت هست صوفی بسته بود هستی در تا جانم. برو دیگه خدا یارت بخورمت بچکمت دمی تو دیگه. برو دیگه دمی همی تو تگه که جانم که همی تو میخونی خوار کلگی رحمت همتو میکنی فهمیدی. صابایت معلوم است صوفی رو هم که از دو نزنه که باز همیجا سوارش میشن فهمیدی. صوفی که از بس ثبوت است. برای دیگه برای خدا حافظتان.